سلام به شما همراهان همیشگی و گرامی کانال یوتیوب شهر خورشید. امروز یک تحلیل حساس و مهم داریم که امیدوارم شبهات دوستان رو خصوصاً در بخش رسانه‌ای این مسائل برطرف کنه. امروز می‌خوایم در مورد یکی از جدی‌ترین هشدارهای اخیر در بخش برنامه هسته‌ای ایران با شما صحبت کنیم. تحولی که شاید در ظاهر صرفاً یک گزارش فنی به نظر برسه، اما بسیاری از کارشناسان مستقل در دنیا معتقدند که این مسئله در واقع ممکنه به یک نقشه حمله تمام عیار از طرف غرب علیه ایران منجر بشه. خب، بریم سراغ متن تحلیل. طبق گزارش رسمی آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، ایران ذخایر اورانیوم غنی شده 60% خودش رو به حدود 408 کیلوگرم رسونده. برای یک فرد عادی این شاید فقط یه عدد فنی باشه، اما برای کارشناسان نظامی و هسته‌ای پنتاگون، موساد و ناتو این یعنی دسترسی بالقوه ایران به تولید دست کم 20 کلاهک هسته‌ای تاکتیکی، یعنی به دست آوردن قدرت نابودسازی اهداف استراتژیک دشمن در عرض چند دقیقه. و مهمتر از همه، ایران در آستانه بازدارندگی هسته‌ای قرار گرفته و با یک تصمیم میتونه به بازدارندگی کامل هسته‌ای برسه. اما این خبر چه چیزی رو در غرب فعال کرده؟ دستور فوری و هماهنگ به تمام متحدان آمریکا، از اروپا گرفته تا عناصر نفوذی داخل ایران. باید به هر قیمتی شده این اورانیوم از ایران خارج بشه. چرا؟ چون از نگاه استراتژیست‌های آمریکایی تا زمانی که این اورانیوم در ایران باقی بمونه، هیچ حمله‌ای از سوی اسرائیل یا آمریکا علیه ایران نمیتونه موفق باشه. و اگر این اورانیوم از بین بره یا خارج بشه، یک پنجره زمانی کوتاه برای یک حمله پیش دستانه موفق به ایران باز میشه. همون پنجره زمانی که نتانیاهو بارها در موردش صحبت کرده. خب، حالا چرا عده‌ای معتقدند که دولت‌های اروپایی در این زمان با سوء استفاده از این اخبار با سرعت به سمت فعالسازی مکانیزم ماشه در برجام میرن؟ قبل از اینکه به این سوال جواب بدیم، لازمه بدونید که مکانیزم ماشه فقط یک بند حقوقی توی برجام نیست، بلکه از همون اول به عنوان کلید حمله طراحی شده بوده. برخلاف اون چیزی که افرادی مثل آقای ظریف در مورد برجام مطرح کردن و برخلاف تمام تبلیغات، این مکانیزم در اصل یک پروژه است که برای بازگردوندن تحریم‌های شورای امنیت و مشروع سازی حمله احتمالی اسرائیل و ناتو به ایران طراحی شده. کشورهای اروپایی که آمریکا و خودشون بارها برجام رو نقض کردن، حالا طلبکار شدن و به دنبال صدور قطعنامه‌های جدید علیه ایران هستند. واقعیت اینه که غرب نگران نقض توافق نیست، نگران واقعی شدن ایران هسته‌ای هستند. چرا این همه هراس؟ چون ایران دیگه فقط یک قدرت منطقه‌ای نیست، بلکه در حال ورود به باشگاه قدرت‌های تأثیرگذار جهانیه، یک هژمون مستقل که در آینده میتونه بسیار تأثیرگذار باشه. همه میدونن در چنین شرایطی نظم جهانی با وجود ایران مجهز به بازدارندگی هسته‌ای بی‌معناست، مگه اینکه ایران هم به عنوان یک عضو کلیدی وارد باشگاه قدرت‌های جهانی بشه و تمام محدودیت‌ها علیهش لغو بشه. حتی همین الان هم بدون اینکه ایران به بازدارندگی هسته‌ای کامل برسه، در کنار چین و روسیه به عنوان یک اتحاد جدید در محور شرق، نظم جدیدی رو در دنیا شکل داده. این محور مدعیه که بدون آمریکا هم میتونه معادلات دنیا رو مدیریت کنه. اما فراموش نکنید، اکثر کسانی که معتقدند اسرائیل به ایران حمله میکنه، در خود اسرائیل و آمریکا حضور دارند. اونها معتقدند طرح اسرائیل برای حمله جدیه. اما بیایید این طرح رو از خیال تا واقعیت بررسی کنیم. توی سناریوی فعلی، اسرائیل و آمریکا دیگه امیدی به حمله متعارف ندارن. تجربه عملیات شکست خورده با جنگنده‌ها، موشک‌ها و پهپادها نشون داد که پدافند هوای ایران به سدی شکست ناپذیر تبدیل شده. پس چه گزینه‌ای روی میز هست؟ حمله با تسلیحات غیر متعارف، تاکتیکی و به طور قطع تسلیحات هسته‌ای.
این افراد توی رسانه‌ها تحلیل‌هایی رو مطرح می‌کنن و معتقدند که در همین راستا پنتاگون و ارتش اسرائیل در حال آماده‌سازی چند مرحله پیچیده نظامی هستند. تحلیلگران معتقدند فقط در یک بازه کوتاه بعد از تخلیه اورانیوم از ایران میتونن شانسی برای موفقیت در حمله داشته باشن. اونها میگن این بازه زمانی طلایی از این جهت محدوده که حتی به فکر شکست احتمالیشون هم بودن. از نظر اونها اگه آمریکا و اسرائیل توی این حمله شکست بخورن هم میتونن توی همین بازه زمانی کوتاه از عواقبش فرار کنن. چطور؟ چون اونها بارها این تجربه رو داشتن که با استفاده از برخی نیروهای غربگرا و فشار به مردم میتونن حاکمیت ایران رو از دادن پاسخهای نظامی دردناک منصرف کنن. همون چیزی که رهبر ایران بهش اشاره کردن که نیروهای نظامی باید سریع جواب دشمن رو بدن وگرنه سیاسیون مانع انجام درست این کار میشن. اینجا هم امید دارن که اگه این حمله شکست بخوره با حضور حداکثری عناصر نفوذی و غربگرا توی دولت ایران بتونن مانع پاسخ قاطع ایران بشن. اونها هنوز امید دارند که در دولت‌هایی مثل دولت مسعود پزشکیان افرادی از جنس دولت روحانی حضور داشته باشند که در بزنگاه تاریخی با فشار و وعده امتیازگیری در مذاکره ایران رو از واکنش قاطع باز دارند. بعضی از کارشناسان تجربه عدم اجرای عملیات وعده صادق 3 رو که به گفته اونها باید در واکنش به حمله آمریکا و اسرائیل انجام میشد، نمونه موفق اثرگذاری این افراد میدونن. حالا اینکه این موضوع چقدر صحت داره خودش یه بحث مفصله، اما قطعاً نباید در این مورد نگاه صفر و صدی داشته باشیم. از نظر وضعیت میدانی هم ما شاهد آماده باش کامل طرفها در خاورمیانه هستیم. در حال حاضر بیش از 450,000 نیروی ذخیره در ارتش آمریکا در آماده باش کامل هستند. بمب‌افکن‌های استراتژیک، پدافندهای فعال و پایگاه‌های مشترک در خلیج فارس، اردن و شرق مدیترانه در حال تجهیز برای یک تقابل بزرگند. در سوی دیگر میدان، محور مقاومت هم بیکار نیست. انصارالله یمن حملات موشکیش رو دقیق‌تر و پرتراکم‌تر کرده و وعده‌های خیلی مهمی در مورد استفاده از موشک‌ها و جنگ‌افزارهای جدید داده. جنگ‌افزارهایی که هر کدومشون میتونن سرنوشت یک جنگ رو تغییر بدن. حزب الله و نیروهای مقاومت در سوریه و عراق هم در موقعیت ضربه‌زنی مستقیم و مؤثر قرار دارند. محور مقاومت خیلی تأکید داشته که در هر وضعیتی که اسرائیل قرار داره باید با عملیات‌های مستمر پدافندش رو روز به روز ضعیف‌تر کنن. اگه درگیری‌های جدی شروع بشه، این بار حتی میشه به طور جدی این احتمال رو در نظر گرفت که توان نظامی، امنیتی و اطلاعاتی چین و روسیه هم به کمک ایران و متحدانش در محور مقاومت بیاد تا بتونن با جمع‌آوری اطلاعات از آسمان فلسطین اشغالی نقشه حمله رو شفافتر کنن. نتیجه گیری نهایی: امروز ایران در یکی از مهمترین وضعیت‌های راهبردی 45 سال گذشته قرار داره. مکانیزم ماشه نه یک اقدام دیپلماتیک بلکه به تعبیری سوت آغاز جنگه که مقامات ایرانی باید نسبت بهش خیلی حساس باشن. اسرائیل، آمریکا و اروپا از خیلی وقت پیش تصمیم خودشون رو برای نابودی ایران گرفتن، فقط دنبال فرصت مناسب می‌گردن. خب این مطالبی که گفته شد نظر اکثر کارشناسان مستقل دنیاست که معتقدند اسرائیل برای نجات موجودیت خودش به ایران حمله میکنه، خصوصاً بعد از ارسال پالس‌های ضعفی که به گفته اونها از سوی دولت ایران فرستاده شده.
این که نظر شخصی من چیه، انشاءالله در اولین فرصت که حالم بهتر شد با صدای خودم در یک تحلیل کامل خدمتتون عرض می کنم. اما در هر صورت یک نکته مهم اینجا وجود داره و اون اینه که در هر شرایطی اگه حمله ای اتفاق افتاد، این بار ایران هم نباید، تأکید میکنم، نباید فرصت رو از دست بده. ایران باید بلافاصله پاسخهای گسترده موشکی بده. واحدهای هسته‌ای تاکتیکی خودش رو فعال کنه و حتی اونها رو وارد عمل کنه. یادتون باشه بمب‌های تاکتیکی با بمب‌های اتمی کلاسیک مثل هیروشیما متفاوت هستن. تولید کلاهک‌های تاکتیکی با قدرت محدود اما اثر بازدارندگی بالا باید سریعاً شروع بشه. و پیش از هر چیز با اجرای عملیات گسترده وعده صادق 3 یک پیام روشن به دشمنان داده بشه. ما آماده ایم و برای شما بازی تمومه. چون اگه به هر دلیلی این کار انجام نشه، اونهایی که به قول معروف بوی خون به مشامشون خورده، نیمه غربی آسیا رو تبدیل به خاکستر میکنن. دیگه واضح تر از این نمیشه صحبت کرد. خب خیلی ممنون که تا اینجای تحلیل همراه ما بودید. حتما از کانال خودتون حمایت کنید و اون رو به دوستانتون هم معرفی کنید. اگه این تحلیل براتون مفید بود، لطفاً لایک، اشتراک و فعال کردن زنگوله یادتون نره. تا تحلیل بعدی، خدا نگهدارتون.